با سلام به هموطنان عزیزم، فری واقعی از مارکان فایر دیپارتمنت هستم. امروز میخوام در مورد کربن مونوکساید باهاتون صحبت بکنم. دستگاهی که هشدار دهنده به شما هشدار میده اگر توی خونتون دودی یا آتیشی چیزی باشه. میخوام بهتون نشون بدم که چجوری اینستال کنین باتری کربن مونوکساید رو. اینجا جای باتری هستش. این کربن مونوکساید با برق کار میکنه، ولی شما میتونین باتری رو اینستال کنین توش که همیشه در حال کار کردن باشه، حتی موقع رفتن برق هنوزم کار میکنه برای سیفتی شما. مرسی. فری واقعی، مارکان فایر دیپارتمنت.